خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. دکتر مالی شما نازنینان در خدمت یکی از نمایندگان شما عزیزانه که بر حسب دغدغه‌های شما عزیزان در خصوص مسائل مالی جمع‌آوری کردیم و این نماینده مهربان تک تک این دغدغه ها رو مطرح میکنه تا بنده به عنوان یک برادر دلسوز خدمت شما قوانین مالی و توصیه های مالی خیلی خیلی مهمی رو عرض بکنم. بریم ببینیم این جلسه چه چیزهایی رو باید یاد بگیریم. خسته نباشید دکتر جان، ممنونم که وقت دادید ما برسیم خدمتتون. عزیز دلم، این خدمت از ماست. یک مشکل بزرگی که من و امثال من داریم همیشه این هستش که هر چیزی که دلمون میخواد رو بدون اینکه ذره‌ای بهش فکر بکنیم میریم تهیه میکنیم و معمولاً ماهایی که کارمند هستیم مشکلی که میخوریم اینه که اول ما راحت خرجامون رو میکنیم، یه ذره که میگذره دیگه باید بقیه ماه رو به اصطلاح سینه خیز مراعات کنیم. توی اینجور موارد معمولاً بحثای حالا واسه هر کسی متفاوته، چیزایی که مطرح شده بحث غذا هست، بحث لباس و پوشاک هست، کلاً مواردی که مربوط به کف هرم مازلو هستش. متوجه. و همه اینا رو ما تقریباً درگیرشیم. چطوری ما میتونیم اصلا جلوی خودمون رو بگیریم که این خرجا رو کمتر بکنیم، چون میدونید نمیتونیم حذفش بکنیم. کلا راه حلمون چیه؟ باید چجوری به اینا بپردازیم؟ ما توی این ویدئوی آموزشی میخوایم با محوریت ولخرجی برخورد مالی بکنیم. میخوایم ولخرجی افراد رو بیایم کنترلش بکنیم، بیایم هدایتش بکنیم، بیایم مسیرش رو درست بکنیم. خب همه دوست دارن وقتی درآمد کسب میکنن هر چی که دوست دارن رو برن بخرن. این رفتار کاملا طبیعیه و همه همین کار رو میکنن. اما کسی که هدف بزرگتری داره، هدف قشنگتری داره تو زندگیش، یه هدف والاتر و بالاتری داره، میاد برای خودش قانون ولخرجی میذاره. یعنی چی؟ یعنی میاد میگه آقا منم دوست دارم هر چی که درآمد کسب کردم هر چی که دوست دارم برم بخرم، منم همین کارو میخوام بکنم، ولی اینجا یه صبر بهش اضافه میکنم. اول میام برای هدف بالاتر خودم تلاش میکنم. یعنی چی؟ یعنی من درآمدم به دست اومده 20 میلیون تومان، من یه هدفی دارم به نام اینکه به استقلال مالی برسم، آزادی مالی برسم، استطاعت مالی خوبی داشته باشم، وضعیت مالی خیلی خوبی داشته باشم. خب همین ابتدای امر 20% رو میرم سرمایه گذاری میکنم. بنا به سطح سواد مالیم، دانش مالیم، بازار مالیم، میرم توی یه جا سرمایه گذاری میکنم. میگم آقا من 4 میلیون تومان همین اول ماه میرم طلا میخرم، میرم سهام میخرم، وارد بازارهایی میشم که با پول کوچیک میتونم توش وارد بشم و حالا با اون 16 میلیون تومان بودجه‌مه برای کل ماه. 16 میلیون تومان یه ماه چند هفته است؟ آفرین، 4 هفته است. هفته‌ای 4 میلیون تومان بودجه دارم برای غذا و رستوران و لباس و هر چی که دوست دارم بخرم. حالا هر چی هدف جدی‌تر باشه، ارزشمندتر باشه، والاتر باشه، مهمتر باشه، شما درصد سرمایه گذاری رو میاری بالا. اینطوری نیستش که ما بگیم که آقا شما حتما باید 10% درآمدت رو بیای خرج بکنین. نه، نمیشه. باید واقع بین باشیم. شما هر چقدر هدفت قشنگتر و بزرگتر و دلنشینتر و مهمتر برات باشه، شما هی درصد سرمایه گذاری که سهم خودت برای آینده بهتر خودت هست رو افزایش میدیم. در نتیجه سعی میکنی با بودجه کمتری ماه رو گذران بکنی، سعی میکنی تو لحظه حال با هزینه کمتری سپری بکنی که تو آینده رفاه بیشتری داشته باشی. اینجا اگر شما یک، عزت نفس نداشته باشی، 2، اعتماد به نفس نداشته باشی، 3، هدف نداشته باشی، مشاور، راهنما، آموزش اینا رو ندیده باشی و نداشته باشی، کاری که به صورت عادی انجام میدی اینه که هر چی که درآمد داری همه رو خرج میکنی و دوست داری بدون برنامه و بی هدف باشیم. ولی اگر
عزت نفس داشته باشی، برای خودت ارزش قائل بشی، اعتماد به نفسش رو داشته باشی که اینو به عملیش بکنی، هدفهای ارزشمند داشته باشی. شما اول میگی خیلی خوب من هدف گذاشتم هر ماه یه مقدار کارخونه رو میخرم، سهام کارخونه رو به دست میارم، کارخونه دار میشیم ما. یه مقدار طلا میخرم، من مالک طلا میشم، یه مقدار نقره میخرم به عنوان سبد داراییم، یه مقدار میام یالان کوین میگیرم، برام خوبه این، ببینیم آینده یا صفر میشه یا میره بالا دیگه. خب وقتی که این هدف خاصه واقعیت باشه، وقتی از شرایط فعلیت خسته شده باشی و بخوای طبقه فکری، طبقه اجتماعی، علاوه مالیت رو تغییر بدی، خاصه واقعا خاصه‌ای که به مرحله اجرا رسیده. پس چیکار میکنی؟ هی درصد بیشتری از درآمد ماهانت رو میای خرج میکنی و قناعت رو پیشه میکنی. در نتیجه شما هفته بودجت هم که برای خرج کردن میای به 4 تا قسمت تقسیم میکنی و اصلا اجازه نداری بیشتر خرج بکنی. شما هفته 4 میلیون تومان میتونی خرج بکنی. 4 میلیون وقتی که 4 میلیون خیلی راحت‌تر توی یه هفته میتونی تقسیم بکنی تا اینکه بخوای 16 میلیون رو برای یه ماه مدیریت بکنی. وقتی اینو کوچیکش بکنی راحت‌تر میتونی از پسش بر بیای و خیلی راحت میتونی با ولخرجیت روبرو بشی و برخورد کنی. ممنونم. انقدر سوال رو کامل و گسترده جواب دادید که سوال بعدی هم حل شده جوری. ولی من حالا باز بپرسم، چون اینها همه زنجیروار به هم دیگه وصل هستن، 3 تا موردی که خودتونم در واقع اشاره کردید بهش اصلا قابل رفع نمیشه واسه ماها که اینجوری زندگی میکنیم. به عنوان مثال هی بدهی هایی که داریم به افراد هی بیشتر میشه. یعنی بله. من مثلا از یکی پول قرض میگیرم، خرجه کاری میکنم، یه اجاره خونه رو میخوام مثلا، و از اون طرف پسندازی نمیمونه اصلا واسمون. علاوه بر پسنداز دیگه در واقع سرمایه گذاری هم نمیتونیم انجام بدیم. اینا 3 تاش زنجیروار با هم دیگه وصله. بله. به نظر من خودم راه حل رهایی از این چرخه رفع ولخرجی فقط نمیتونه باشه. انگار که یکم باید افزایش درآمد یا تلاش بیشتر اینا هم مکملش بشه حتما. از یه طرف هم توی یه جایی میخوندم یک سری افراد حالا میگفتن که پس انداز کردن باعث ثروتمند شدن اصلا نمیشه. خود پس انداز کردن به تنهایی سرمایه گذاری موجب ثروتمند شدن میشه به جای پس انداز کردن به معنای اینه که شما نقدینگی رو نگه داری، چون تورم خیلی بالاست. خب نقدینگی رو که نگه داری قدرت خریدش از بین میره، در چه شما ثروتمند نمیشی. ولی اگه بیای سرمایه گذاری بکنی، شما دارایی های ارزشمند بخری، خب اون دارایی های رشد پیدا میکنه، تو رو ثروتمندت میکنه. ولی کاملا درسته، مشکلت فقط با هزینه پایین حل نمیشه. شما باید هم درآمدت رو زیاد بکنی. میگه آن کس که دخلش بود 19 خرجش 20 باید به حالش گریست. خب ما باید هم دخل رو درست بکنیم هم خرج رو درست بکنیم. اگه دخل بخواد افزایش پیدا کنه، خود چه شکلی باید افزایش پیدا کنه؟ باید آموزش ببینیم، باید تغییر بکنه، باید مهارتاش بیشتر بشه، باید تواناییش بیشتر بشه تا پتانسیل درآمدزاییش افزایش پیدا بکنه. درآمد شما اگر هر ساله بالاتر از میزان تورم رشد بکند، در یه چرخه درستی افتادی. اگه الان اوضاع خوبی نیست، این نشون میده که شما در آینده اوضاع خوبی میشه. پس اینکه الان چه عددی درآمد میگیری یه بحثه، اینکه تو این رونده رو به رشدی بالاتر از تورم یا نه. حالا که درآمدت رشدش بالاتر از تورم هستش، خرج تو اگه کنترل بکنی و مبلغ سرمایه گذاری که به دست میاری بهتر هی میشه بر حسب گذر زمان. ما داریم روند رو میگیریم دیگه، میگیم آقا ما توی روند بدی هستیم، میخوایم روند رو بهبود ببخشیم. خیلی خوب، اگر بازدهی سرمایه گذاریت هم بالاتر از تورم باشه، پس درآمد بالاتر تورم 40% رشد درآمد باید بالاتر تورم باشه، بالای 40% رشد کنه، و سرمایه گذاری که از اون پولت که خرج می‌کنی می‌خوای انجام بدی اونم بالاتر تورم باشه. شما در یک رویه درست سرمایه گذاری افتادی که قطعا در آینده وضعیت مالی تغییر پیدا میکنه. برای این اتفاق شما حتما ذهنت باید تغییر بکنه، دنیات باید تغییر بکنه، باید یه آدم دیگری بشی. اگر وضعیت فعلیت مطلوبت نیست، باب میلت نیست، رضایت نداری، به خاطر فکرت باید تغییر بدی. به خاطر عینکی که داری دنیا رو میبینی، عینکت رو باید تغییر بدی. باید جهان بینیت رو تغییر بدی. توانایی و مهارتت، اطلاعاتت،
همین چیز رو باید بکوبی بسازی، یه چیز دیگه بسازی و این شدنیه. و بزرگترین آسیبی که یک فرد میتونه به خودش بزنه که زیر مجموعه عزت نفس ضعیفه اینه که برای خودش ارزش قائل نباشه و این عدم ارزش قائل شدن به خودش منجر به این میشه که تو این لوپی، تو این چرخه، تو این لایف استایلی که دوست نداره بمونه، عذاب بکشه، ادامه بده. یعنی نه درآمدش رو تغییر میده، نه دنبال شغل مورد علاقهش میره، نه عشق میکنه کار کردنش، نه سرمایه گذاری درست رو یاد میگیره، تو سرمایه گذاری به خودش آسیب میزنه، تو خرج کردن بی اساس به خودش آسیب میزنه، بی محابا بدون نیاز، هر چی که اسیر چشش میشه دیگه، هر چی که میبینه دلش میخواد میخره، چون هدف نداره، چون عزت نفس نداره، چون ارزش برای خودش قائل نمیشه و یهو میبینه که او دیگه الان ما به جایی رسیدیم که دیگه مشکلات تصمیمات اقتصادی اشتباه من در زندگیم دیگه داره خودش رو به من تحمیل میکنه. مثل شرایط حال حاضره، ما دیگه نمیتونیم بگیم خب ما تصمیم اقتصادی اشتباه باز هم جا داریم بگیریم، دیگه نداریم. الان به جایی رسیدیم که اشتباهات تصمیمات اقتصادی ما در گذشته داره به ما خودش رو تحمیل میکنه. الان ما برقمون میره، آبمون کمه، اونم همینه، یهو به یه جا میرسی که میبینی او این فرصت گران از دست رفت و الان ما دیگه ناچار شدیم، واقعا مستعسل شدیم، شرایطمون سخت شد. و متاسفانه از هر 1000 نفری که توی دوره آموزشی مؤسسه سوادساز میان، من یک نفرشون رو میگم کاری برات نمیتونم بکنم. یعنی ما هم اینجا دکتر مالی هستیم، مثل پزشک مثل طبابته. شما وقتی که دیگه کار بگذره بری پیش طبیب، الهی تب کنم پرستارم تو باشی، دیگه میگه آقا تو دیر اومدی، تمومه دیگه، من کاری از دستم بر نمیاد. اینم همینه، تو هر 1000 نفر واقعا یک نفر من دیگه واقعا کاری از دستم بر نمیاد. ولی اکثر افراد مخصوصا نوجوانا باید قدر این تایم و زمانی که دارن رو بدونن و مهم مسیره، نباید تو اون لحظه توجه کنم. مسیر درست خیلی مهمه، میتونه از این چرخه الانش تغییر بکنه با قوانین سختگیرانه. حالا یعنی چی؟ یعنی مثلا میگه آقا من نمیتونم که لباس نخرم، باشه لباس بخر، ولی اگه 1,000,000 تومان لباس خریدی، شما باید 1,000,000 تومان هم کتاب و دوره آموزشی بگیری. تا کتاب و دوره آموزشی رو نخوندی اجازه این که به لباس بگیری رو نداری. میگه آقا من چی درآمد دارم میرم رستوران میخورم، اشکال نداره. شما 500,000 تومان رفتی یه پیتزا خوردی، 500,000 تومان باید کتاب بگیری دوره آموزشی. تا کتاب و دوره آموزشی رو نخوندی اجازه پیتزا خریدن دوباره نداری. پس خودتو سختگیری به خودت میگیری. حالا اینو میتونی شدتشو بیشتر کنی، 2 برابر خزینه لباس من بکنم، کتاب و دوره آموزش. چی میشه؟ یهو عالم دیگه ای برات باز میشه. اصلا به یک مرتبه وقتی انسان رشد میکنه، مطلوبیتش تغییر پیدا میکنه، ارزشاش تغییر پیدا میکنه، دیگه اصلا خریدن لباس دیگه اصلا براش مطلوبیتی نداره. و افراد بعضی موقع نگاه میکنن، افراد ثروتمند رو میگن این طرف چقدر خسیسه، مثلا دلش نمیاد لباس بخره. اصلا این دیگه تو مطلوبیت لباس نیست دیگه، این اصلا دیگه این مراتب توجه و اهمیت رو رد کرده، از خصاصتش نیست، از بی اهمیت بودن نسبت به اون موضوع. میگه پوسیده است، نقشی ز تار و پود نیست. اصلا دیگه براش مهم نیستش که چه لباسیه چه چیزیه. آدم وقتی یه چیزی رو نداره خیلی براش ارزشمنده، ولی وقتی یه چیزی رو بهش میرسی بعد از چند مدت عادی میشه برات. همین موبایلی که الان داری یه روز آرزوت بوده، الان عادی شده برات. و انسان تو اینجور چیزا به اون خوشبختیه نمیرسه. مثلا شما میگی آقا جان من لپتاپ اپل بخرم دیگه آدم خوشبختی هستم، مثلا یه همچین چیزی نیستش. یا شما مثلا یه همچین لباس برندی رو بپوشم دیگه انسان خوشبختی هم، اینجوری نیست واقعا. خوشبختی با برند و لوکسگرایی و این متعلقات جسم نیست. شما وقتی این قوانین مالی سخت رو میذاری که هی مطالعه کنی، هی دنیات بزرگ بشه، هی تغییر بخوای بکنی، اصلا مطلوبیت تغییر پیدا میکنه. یهو جهان بینیت عوض میشه، دنیا رو از یه زاویه جدید و قشنگتر میبینی، کلا زندگیت قشنگتر میشه. اون موقع اصلا دیگه ولخرجیت، مثلا میگه آقا چه کاریه ما لباس بخریم، ما الان لباس داریم، یه لباس برای یکی دیگه میخرم. ممکنه سرمایه گذاری نکنی از نظر مادی برای خودت، ولی سرمایه گذاری معنوی داری میکنی. شما اون موقع گرفتن یک لباس برای یه شخص دیگه برات مسئولیتش بیشتره تا اینکه هی خودت لباس بخری. مثلا به جای که بهش ساعت بخری مثلا 1,000,000 تومان، شما با 1,000,000 تومان میری دل یه خانواده رو شاد میکنی که یه خونه براش رحم میکنی.
دیگه ساعت رولکس دیگه مسئولیت برات نداره. به جایی که به 10 میلیارد تومان بدی ماشین یا مش آهن و شلنگ بگیری بنزی تو خیابون، یه 2 میلیارد 3 میلیارد در حد عرف میخری، به 7 میلیارد میری برای دیگران خرج میکنی. یه خونه میگیری، میگه آقا هر کسی که به سلامتی تازه عروس داماد شده 1 سال 2 سال میتونه اینجا رایگان بشینه تا تلاش بکنه استطاعت مالی به دست بیاره. یعنی یهو دنیات عوض میشه. ولخرج نیستی، با اینکه میتونی باشی، هر چی اراده بکنی میتونی بخری، ولی چون هی مطالعه کردی، هی رشد شخصیتی کردی، هی مسائل رو خودت کار کردی، مثلا گفتی آقا من چرا مثلا خوشم میاد هی لباس بخرم؟ خب انسان یه جا به خودش میاد دیگه، ریشه این علاقه من در چیه؟ مثلا میبینی در مادر بوده، مادر در مادر بزرگ بوده، مادر بزرگ مادر بزرگ مادر بزرگ مادر بزرگش بوده. پس اصلا زندگی شما نیستش که شما داری زندگی جد اجدادتو داری انجام میدی. خب انسان باید یه مرحله به بلوغ برسه که زندگی خودش رو دیگه انجام بده. میگه خب من دیگه اصلا این دیگه مسئولیت رو خط میزنم، میرم دنبال چیزای ارزشمند. اینی که واقعا انسان میره دنبال چیزای ارزشمند، درنچه با اینکه توی یه برهه‌ای ریاضت کشیده، سختی کشیده و از مسائل مالی خودش رو محروم کرده و نخریده، الان که میتونه همه رو بخره بازم نمیخره، چون دیگه اصلا براش مطلوب نیست. اینه. و از طرفی ما به این بیماری میگیم بیماری پارکینسون، یا میگیم طرف بیماری پارکینسون مالی داره، هر چقدر درآمدش بیشتر خرجش هم بیشتر. این یه ایراد خیلی بده که اکثر افراد دارن. چرا؟ هدف ندارن، عزت نفسشون ضعیفه، اعتماد به نفس ندارن و خواسته واقعیشون معلوم نیست و هم بی تجربه و هم کوتاه دارن نگاه میکنن. یعنی دیدشون بلند مدت نیست، فکر میکنه همیشه این جوانی و این درآمد و این وضعیت خوب و این استطاعت مالی و این دبدبه کبکبه و اینا همه فکر میکنه اینا هست همیشه. میگه مثلا عالم مثلا پیری برای دیگرانه، بازنشستگی برای دیگرانه، ما همیشه همینجوری تو اوج میمونیم. به فکر 4 فصل دیگر زندگیش نیستش، به فکر اینکه وارد یه مرحله جدیدی از زندگی میخواد بشه نیستش. در نتیجه خرج میکنه، کیف میکنه، میگه دنیا 2 روزه، حال حاضره. در این به این صورته. حالا یه توصیه برادرانه خیلی مهم اینه که ما باید بالانس ایجاد بکنیم. بالانس برای چرخ ماشینه. بالانس ایجاد بکنیم یعنی حالمون رو و آیندهمون رو دریابیم، هم از حال لذت ببریم، هم از آینده بتونیم لذت ببریم. باید تعادل رو حفظ بکنیم. چرا؟ چون ما فرض تداوم فعالیت در ذهن تک تک ما جای گرفتیم. ما فرضمون هستش که به لطف پروردگار فعلا تا آینده ای نامعلوم میخوایم زندگی بکنیم. پس باید هم حال رو داشته باشیم، هم آینده رو داشته باشیم و رویه درست رو همیشه انسان باید در پیش بگیره. فکر کنم سوالای بعدی هم همه رو پاسخ دادم. اصلا کلا همه. ولی حالا انقدر اینو کامل گفتید، من راجع به چیزای دیگه سوال اومده تو ذهنم. در خصوص هدف گذاری که اول بحث با هم دیگه صحبت کردیم. آره. شما فرمودید که یک هدفی باید باشه که ما نسبت به اون هدفه یک سری کارها رو بکنیم و ببینیم که آیا این کاری که داریم میکنیم در راستای اون هدف هست یا خیر. اون هدفه رو اصلا چجوری بسنجیمش؟ یعنی هدفه باید اصلا چی باشه؟ باید مادی باشه؟ باید مثلا خرید ملک باشه؟ باید خرید یک ماشین؟ یا نه باید یک هدف معنوی باشه؟ و اینکه چطور بفهمیم که آیا این لباسی که من الان دارم میخرم در راستای اون هست یا نه؟ البته جواب این که این عذاب وجدانه که لباس خریدنه ایجاد میکنه، چون بالاخره داری ولخرجی میکنی، رو دادید. گفتید که یک چیزی یک لباسی که میخری بعدش دوره آموزشی، یک کتاب، تا مطالعه نکردی بعدی رو این خیلی تشویق خوبیه. ولی هدفه رو چطوری باید این کارو بکنیم که هم بزرگه رو ببینیم، هم این خورده هاش رو، یعنی خورده هدف هایی که داره رو چجوری کنار هم بذاریم که ببینیم در راستای اون هست یا خیر؟ محمد بذار من از خودم برات بگم. من در دوران نوجوانی و جوانیم دوست داشتم که کارخونه دار بشم. یعنی با توجه به شغلی که داشتم، خب ما حسابداری کار میکردیم، حسابرسی کار میکردیم، پیش پدرم میرفتم، پدرم حسابدار 30 ساله است. افراد رو میدیدم، دوستاشو میدیدم، با هم در ارتباط بودیم. افراد ثروتمندی که من میدیدم یا دوستای پدرم بودن کارخونه دار بودن و من دوست داشتم که کارخونه دار بشم. با اینکه رشته تحصیلیم حسابداری بود، دوست داشتم مراتب حسابداری رو طی بکنم و عاشق کارخونه داری بودم.
خب کارخونه داری تو بازار بورس خیلی راحته، شما دکمه میزنید سهامدار کارخونه میشی، در واقع مالکی، ولی همه چی رو سپردی به دیگران، هم قیمتش سپردی بازار، عملکردش هم سپردی به مالکش. ولی باز من اینو دوست داشتم، عاشق این بودم که من کارخونه دار بشم. یعنی به عشق این که هر روز صبح پاشم میگفتم من کارخونه دارو دارم، کارخونه لاستیک دارم، کارخونه پالایشگاه دارم، پتروشیمی دارم. عشق میکردم. حالا چرا؟ به خاطر اینکه ثروتمند بشم. چون من به عنوان یه نوجوان و جوان واقعا هدف معنوی نداشتم، اصلا خیلی متوجه نمیشدم این چیزا رو که الان میفهمم. بله من در یه مدرسه مذهبی بزرگ شدم، در یه خانواده مذهبی بزرگ شدم، پدر بزرگ من بسیار آدم متدینی بوده، حلال و حرام درست بوده، همه چی درست، ولی اون چیزی که الان بهش رسیدم خب موقع نرسیده بودم بهش. هدف واقعی اصلی زندگی من موفقیت و ثروتمندی، موفقیت مالی بود. تا حقوق میگرفتم، پاداش میگرفتم، کارانه میگرفتم، یه جا دیگه کار دوم کرده بودم، یه عیدی میگرفتم، کارهای تولد میگرفتم، میرفتم کارخونه میخریدم. هدفم این بود که درآمدی که از محل کارخونم به دست میارم اندازه درآمد کار خودم باشه. مثلا اگر اون موقع 2 میلیون تومان حقوق میگرفتم، 24 میلیون تومان سالی درآمدم بود، دوست داشتم برم 150 میلیون تومان سهام کارخونه بخرم، 24 میلیون سود سهام بگیرم. چرا؟ چون خیلی برام جذاب بود که مثلا به عنوان یه جوون بازنشست بشم. چرا؟ چون کاری که میکردم و دوست داشتم، عذاب میکشیدم. پس من یه هدف والایی داشتم، موفقیت مالی، اینو خیلی میخواستمش. از طرفی هم یه جوونی بودم که هم ورزش میکردم، هم دوست داشتم که خوشتیپ باشم، بگردم، لباس خوب بپوشم، برم بگردم، مهمونی برم، دوستامو ببینم، کیف بکنم، معاشرت بکنم. میرفتم جردن، از اون نمایندگی فرس ایتالیا، اونجا لباسای خیلی گرون میگرفتم، ولی از محل سود سهامم این کارو میکردم. یعنی گفتم بردیا تو الان اجازه این کارو نری. قبل از اینکه من به این دانش مالی برسم خودم این اشتباه کردم که درآمدمو به دست می آوردم، سکه می‌خریدم، سکه ها رو می‌فروختم، لباس می‌خریدم. من تا حالا 2-3 تا کت شلواری که خریدم پول یه سکه تمام بوده در اون سالها. مثلا یادم یه بار 5 تا سکه رو فروختم، رفتم سیستم صوتی برای یه ماشین بستم که اندازه پول خود اون ماشینه شد. این اشتباهاتو کردم که الان میگم مثلا صبور باشید از محل سود سرمایه گذاریتون. و شما میتونی این کارو بکنی، فقط کافیه صبور باشی. پس هدفی که من داشتم خیلی هدف مهم بود، چون آزادی و استقلال مالی رو برام ایجاد میکرد، استطاعت مالی رو ایجاد میکرد. و من بهت بگم همه افراد این هدفو نمیدونن میتونن این کار بکنن و این اکثر افراد همینه. یعنی 90% افراد علاقه به شغلشون ندارن، علاقه به کارشون ندارن، بنا به شرایط و اقتضا و همینجوری رودخانه زندگی افتاده تو این کار و حرفه، مجبور صبح میره شب میاد، عذاب میکشه و ناراحته و راه فرارش هم نمیدونه. در نتیجه هرچی درآمد داره میگه بذار خرج بکنیم، راه حل این روحیه‌مون حفظ شه و افسردگی دیپرشن نرسیم، بذار فقط بتونیم همینو هی ادامه بدیم. اون نمیدونه که نمیدونه، دانشش کمه، نمیدونه چقدر راحت. و من واقعا تعجب میکنم مخصوصا تو اتمسفر و مومنتوم فعلی بازار بورس، کارخونه به این مفتی رو بهت میدن و کسی نمیخره. کسی الان به دید 1 دهه، به دید 5 ساله صبور باشه کارخونه بخره، واقعا تو دسته ثروتمندا قرار میگیره. شما مثلا میری لباس میخری، میری پلی استیشن میخری، میری لپتاپ میخری، موبایل میخری، چی میشه اینا 5 سال 10 سال هیچ. بعد کارخونه رو میخری 10% میاد پایین، عذاب میگیری. خب بابا اونی که تو خریدی تو زندگیت که صفر شده، که اصلا برات مهم نبوده که این حالا 10% اومده پایین، اصلا فکر کن صفر شده، ولش کن، بذار 5 سال دیگه برو سراغش. فکر کن زمین گرفتی 5 سال دیگه به مرحله بهره برداری میرسه، زحمتی هم نداره، هزینه نگهداری هم نداره. کارخونه‌های خوب بخوام بذار بهمون 5 سال 10 سال دیگه کیف میکنیم. و الان واقعا ما لک آف نالج اینو داریم که مردم نمیدونن دیگه، آگاهی ندارن، دانش ندارن. در بعد کلان ما نداریم اینو که آقا بیایم بگیم آقا مشکل برقه، کاری نداره که 20 میلیارد دلار هزینه میخواد، مردم بیاین سرمایه گذاری بکنید، این شرکت سهامش هم بخرید، مالکش هم بشید، سودش هم مال خودتون. نمیتونیم از روش‌های درست تامین مالی استفاده بکنیم، نمیتونیم آموزش بدیم، فرهنگ سازی بکنیم و این ایراد ما هستش. در اینچه افراد مطلع نیستن، همه رو کار خودشون حساب کردن و به فکر این نیستن بابا تو میتونی دارایی بگیری، دارایی کار بکنه، تو زندگی بکنی. انسانی که ثروتمنده داراییش داره کار میکنه، نه اینکه خودش کار بکنه. که
مثلا ما در دوران نوجوانی میگفتن تو میخوای چیکار شی؟ میگفتیم میخوایم دکتر بشیم. چرا؟ چون درآمدش بالاست. در صورتی که درآمد بالا عامل ثروتمند شدن نیستش. اینکه چند درصد از درآمدت تو داری سرمایه گذاری چیزای خوب می‌کنی، دارایی خوب می‌خری، اون عامل ثروتمند شدن. اینه که هدف داشتن خیلی مهمه. حالا یا انسان‌ها به یه مرحله رسیدن که واقعا دیگه بریدن، دیگه میخوان هدف داشته باشن، یا اینقدر عاقلن که دارن آینده رو میبینن، از الان به فکر هدف‌های خوبم براش برنامه‌ریزی میکنن. من خیلی وضعم خوب بود، ولی از این لایف استایل و از این کار و از این آدما و از این جامعه و از این سبک کاری ما، از اون محیط کاریم، از اون افرادی که باشون در ارتباط، از سازمان امور مالیاتی، سازمان تامین اجتماعی، بازرسین کل کشور، حسابرسا، از اون جواب پس دادن و بازخورد کردن و گزارش نوشتن و صورت مالی امضا کردن و گزارش حساب، از اینا خسته شده بودم. میدونی این روابط کاری و این رفتن بانک و اومدن و نمیدونم وصول کردن، اینا رو بدم اومده بود و من این شکلی شد که به عنوان نوجوان بازنشسته شدم. پس عشق میکردم. من یادم اولین سود سهامم که رفتم گرفتم، اون موقع که اینقدر کارت و اینا باب نبود، رفتم نقد گرفتم، رفتم بالای کوه تورچال نشستم، اینا 800,000 با شمردم. 3,600,000 تومان بود. 3,600,000 خورده هزار تومان بود و عدد قابل توجهی بود. فکر کنم اون موقع حداقل حقوق دستمزد فکر میکنم تقریبا 500-600,000 تومان بود و من 7 برابر حداقل حقوق دستمزد گرفتم. انگار 7 ماه حقوق یه نفر رو من گرفته بودم به عنوان سود سهام. بعد که حساب عشق کردم، از توچال اومدم پایین و دوباره ریختم به حساب بانکم، صبحش دوباره سهام خریدم. و کیف کردم. بعد با 500,000 تومانم شروع کردم دیگه و ناامید نبودم. چیزی که الان من در بین اکثر افراد میبینم ناامیدیه. ناامیدی هم ریشش در عدم ایمان الهیه. من همیشه حضور پروردگار رو تو زندگیم حس میکردم، الان هم حس میکنم. امیدوار بودم، خواستم و من از خدا میخواستم. من هیچ موقع از یه بنده خواستم و مطرح کردم مثلا گفته نه ناراحت نشدم. من همیشه همه چیمو از خدا خواستم. خدا برامون درست کرده. اگه یه چیزای بنده مثلا اومده چوبلای چرخم گذاشته نرسیدم بهش، حکمتی داشته. بعداً فهمیدم چه خوب کرده اون به من. ایمان الهی خیلی مهمه، باور الهی خیلی مهمه. من اینو همیشه داشتم ولی اکثر افراد متاسفانه ندارن و سطحی این قضیه رو انجام میدن. یه سوال بپرسم، این چشم اندازی که شما داشتید توی اون سن خیلی چشم انداز درست و دقیق و بزرگی بوده برای هدف آینده و واقعیتش اینه که هر کسی این شانس رو نداره که به این موضوع بتونه فکر بکنه، بتونه انقدر چشم انداز آینده نگریش در واقع بزرگ باشه. شما چطوری اون موقع به این رسیدید؟ یعنی چطوری این اصلا اومد تو یعنی صرفاً به خاطر اینکه دیدید کارخونه خریدن کار خوبیه، بعد دیدید که کارخونه مثلا ارزون میتونید بگیرید تو بورس و این رو تقریباً با اون یک مرجش کردید و تونستید مثلا الان خیلی شغل هایی که مالی نیستن اصلا اینو نمیفهمن، هیچ وقت نمیفهمن. تو زمینه های دیگه هم میشه این کارو کرد. فرض بفرمایید توی حوزه های شغلی دیگه بجز مالی، یا نه مثلا صرفا شما باید کارتون مالی باشه که بتونید یک کارخونه‌ای بخرید که کارخونه خوبی باشه. حالا تا جایی که من میدونم یه سری کارخونه ها هستن که ضرر دارن میکنن. شاید اونها به خاطر اینکه چشم انداز درستی ندارن به اینها اصلا ناامیدن. یعنی اصلا قبل از اینکه بخوان به اون موضوع معنویات برسن اصلا ناامیدن از اینکه آیا این کار درست هست نیست، چون میدونید خودتون در ارتباط هستید. خیلی ها آینده براشون کاملا تاریکه، هیچ چشم اندازی ندارن با آیندهشون. چی رو باید روش کار بکنیم که این چشم انداز رو به دست بیاریم تو حوزه خودمون، تو حوزه کاری خودمون؟ ببین، یه اتمسفر فکری اشتباه در کشور ما از سال تقریبا 99 به وجود اومد. اون اتمسفر فکری این بود که بورس یه محلیه که شما میری یه کالا هست میخری، عین مابقی کالاهایی که تو اقتصاده میخری، گرون میشه میفروشی.
و ترویج به این که وارد بورس بشیم به این گونه القا شد. یعنی افراد اومدن داخل بورس یه چیز خریدن، رشد کرد، بعد سود کردن، بعد کیف کردن، فکر کردن بورس باز شدن. چون سهولت ورود به این بازار راحت بود و انجام دادنش ساده بود، صف کشیدن که کارگزاری ما فقط بریم تو بورس، چیکار کنیم؟ یه چی بخریم فرداش گرون بشه بفروشیم سود کنیم. یعنی اتمسفر فکری که روی این بازار حاکمه و افراد عام جامعه میدونه اینه، در صورتی که کسی که حرفه‌ای بازار سهم است اصلا اتمسفر فکریش این نیست. کما اینکه یکی از کارهایی که مجموعه آموزشی روز از سال 99 تا الان کرده به حرفه‌ای‌ها تلنگر زده که بابا جان تو هم داری همین کاری که عوامی کردن رو میکنی، این کارو نکن، دنبال سود نقدی محور باش، دنبال کارخونه خریدن و دنبال تجارت باش، شرکت زیانده و به در نخور به زور. ما یه کار خیلی قشنگی کردیم، تو مجامع شرکت بکنید، اظهار نظر بکنید، سود نقدی بگیرید، شرکت که تقسیم سود بالایی داره بگیرید، زیانده رو نگیرید، ورشکسته رو نگیرید، هی نگیرید که بره بالا گرون بشه بفروشید. این چه دیدگاهیه؟ بگیرید 3 سال نگه دارید، رایگان بشه، نیلبکتون رو بزنید، دارایی رایگان بشه، یوم سود بگیرید، درآمد غیر فعال. ما اینا رو فرهنگ سازی کردیم. ولی خب فرهنگ سازیمون در حد 24000 تا دانشجو بوده و این 24000 تا دانشجو تقریبا میتونم بهت بگم 50 تا مدرس پرورش دادیم و مردم چون این اتمسفر در واقع بورس رو کل جامعه حاکمه نمیدونن اینو. و به جرئت بهت بگم به هر کسی که مثلا میبینه منو میگه کار چیه، مثلا چی کار میکنی، میگم من تو بورس بودم، بالای یه دهه تجربه دارم، هر چی دارم از بورس سر آوردم، مثلا باورش نمیشه. حتی حرفه‌ای هم نتونستن این کارو بکنن. چرا؟ چون اتمسفر فکریشون درست نبوده. بابا ورود به بازار بورس، ورود به یک بازار جدید، خیلی خوب، این تخصص میخواد. شما هر کاری رو که بخوای انجام بدی تخصص میخواد. تخصص اینجا کارخونه خریدنه، ارزیابی کسب و کاره. ولی چی شد که اینقدر من جذب شدم؟ من اصلا باورم نمیشد که تو زندگی یه همچین فرصتی وجود داره. بعد دیدم فقط مختص ایران نیستش که بابا، مختص همه جای کره زمینه. شما همه جای کره زمین، هر انسانی که هر کشوری داره زندگی میکنه، این فرصت براش مهیا شده که میتواند با هر کسی که کسب و کاری داشته و دوست داشته آورده تو بازار بورس عرضه کرده شریک بشه. خب چه کاری از این بهتر؟ الان من مثلا توی لوکیشنم که بهترین برند موبایل دنیا داره تولید میشه. خب بابا هر ماه 1% از درآمدتو بده، شریک شو. هر روز که توی روز خدا هر کجای کره زمین موبایل فروخته میشه 1% مال توه. اصلا چه کاری از این بهتره که تو میتونی به من بگی که بدون اینکه فعالیت داشته باشی، بدون اینکه مغزت درگیر بشه، بدون اینکه جسمت باشه، همه چیز آزاده، فقط یه دکمه زدی و تو هم داری منتفع میشی. خب من توی لوکیشنی هم که ماشینش تو کل کره زمین معروفه، هر روز قسمتی از درآمدتو بده سهام اون ماشین رو بخر. BMW، بنز بگیر، اپل، سامسونگ بگیر، تسلا بگیر سهامشو، انویدیا سهامشو بگیر. شما میتونی کاری بکنی که خود این برندا نتونستن بکنن. یعنی چی؟ یعنی بیای با همه کسب و کارها تو تمام نقاط کره زمین شریک بشی. تحریما بذار ورداشته بشه، بذار ما وارد بازار جهانی بشیم، بذار بتونیم تمام سهم‌های همه شرکت‌ها رو بخریم تو همه نقاط کره زمین. ببین چی کارت میکنم، یه سبد سرمایه گذاری برات میشینم که شبانه روز برات دارایی بود تو فقط عشق کنی. و من بهت بگم انتهای مسیر موفقیت یک فرد که میاد شرکتشو بورسی میکنه، یعنی اوج موفقیت مالیشه که میاد میگه آقا من نتیجه تلاش و تخصص و زحمتم رو حالا میخوام قسمتشو با مردم شریک شم. دقیقاً همون کاری که در طبیعت انجام میشه. هر موجودی که در این طبیعت آفریده شده میاد چیکار میکنه؟ ماحصل استعداد و ذات و تواناییش رو به دیگران نثار میکنه بر حسب ذات و استعداد و توانایی که خدا بهش داده و در واقع ستایش پروردگارش رو انجام میده. اینم همینه. شما میتونی شریک مال مردم بشی، شریک کسب و کار مردم بشی. خب چی از این بهتر؟ حالا ما تو کشورمون تخصصش پیچیده تره. توی یه بره سنگ آهن خوب بوده، الان افتضاح شد، الان دوباره خوب شد. توی یه بره لاستیک خوب بوده، الان خوب نیست، دوباره الان خوب شده.
توی یه برهه مثلا مخابرات ایران سهم خوبی بوده، الان دیگه خوب نیست. این هی عوض میشه، ولی تو کشورهای دیگه هی تغییر نمیکنه. ما هی تصمیم میگیریم، مثلا میگیم آقا دلار نیما بشه 70 تومن، بشه 38 تومن، بشه 4 تومن، بشه 28 تومن. بعد بدونی این چه تأثیری میذاره. آقا قطعی گاز پیش اومد، خب ما بدونی چه تأثیری میذاره. آقا مواد اولیه واردات فلان چیز ممنوع، خب بدونی چه تأثیری میذاره. ببین تو کشور ما پیچیدگیش اینه که هی تغییر میکنه. یعنی یه کارخونه الان خوب بوده بعد دیگه خوب نیست. خب وقتی خوب نیست با بیا بیرون، تو اونی که خوبه باید بریم. ولی من همیشه تو هر لحظه از بین 700 750 تا شرکت هر هفته یکی از تاپ ترینشو میتونم بهت بگم. کما اینکه زمانی که ریسک نظامی تموم شد اولین روز کاریمون گفتم آلومینا سهم خوبی 18,000 میلیارد 25,000 میلیارد رفت مجمع تقسیم سود ضعیف، گفتم بعد از مجمع باز شد بفروشید زیر 20,000 میلیارد خوبه. 24,000 میلیارد بچه‌ها فروختن، دوره 19,000 میلیارد خریدن، الان دوره 22,000 میلیارد. پس ببین تو ایران یه فرصتی هم ایجاد میکنه، هی نوسان بیخود میده، در صورتی که توی کشور توسعه یافته نوسان بیخود نمیده. اون سهام اپل تو این 3 هفته اخیر ثابت بوده، ولی همون سهام خوب تو ایران ریخته رشد کرده، ریخته رشد کرده. خب میتونید استفاده کنید دیگه، ولی باید از مسیرش بری، مسیر کارخونه داری، کسب و کار و این نگاه که بابا من شریک کسب و کار مردم شدم. پس شما وقتی شریک یک کسب و کار میشی، شریک شرکت تولیدی میشی، از روزی که خریدی که انتظار نداری فرداش رشد کنه، که میگی خب من حالا باید صبر بکنم، تولید بکنه، بفروشه، سود بسازه، ماحصل سود رو سر سال به من تقسیم میکنه، منم اندازه شکمم آب میخورم. این میشه خرید سهام درست، این میشه راه موفقیت تو بازار بورس. و الان از 1.5 سال پیش 2 سال پیش که اصلا صندوق طلا اومده، واقعا ابزار هج کردنش مهیا شده، آپشن اومده ابزار هج کردنش مهیا شده و واقعا تبدیل به محیطی شده. من اون روز داشتم خودم تو تنهایی خودم فکر میکردم، گفتم این دفعه بازارهای دیگه مهلت بده، من سرمایه‌ام از بازارهای دیگه سبک کنم، عمده‌شو میارم تو بورس. اصلا میخوام باشه اونجا که چی بشه. الان من دارم میبینم دیگه اقواممون هستم، اقوام بنده هستن سوپر ثروتمندن، الان نیاز به مثلا یه 20-25 میلیارد تومان پول داره، ملکشو گذاشته فروش نمیره. خب یعنی ثروتمند فقیر. اینم من بگم در کنار این بحث اولمون که اصلا ولخرجی بود، شما ولخرجی نکن، به جاش یه دارایی رو بخر که جریان نقدینگی ایجاد بکنه، سود بهت بده. دارایی که بهت سود بده دارایی خیلی خوبیه. حالا وقتی من میتونم تو بازار بورس سهامی بخرم که 1/4 پولی که گذاشتم سود بهم میده، مگه عقلم کمه ببرم اینو تو بازار املاک که 1/8 میخواد رهن کامل بده با 100,000 تومان اجاره، که حالا رهنه رو برم 100% بازدهی بگیرم بخوام کیف کنم. مثلا یعنی من از رهنه 100% سودم بگیرم باز 1/8 بازدهی داشتم، یعنی بازدهیم 13% بوده از کل دارایی که درگیر کردم. خب نمیصرفه و من قطعا این کارو میکنم. خیلی راحت‌تر، خیلی بهتر. اینطوری یه ثروتمند پولداری واقعا، نه ثروتمند فقیر. ثروتمندی که دارایی داره جیبش خالیه، نقدینگی نداره. اینجوری نیست، چون بازار نقشه‌بندی خیلی خوبی داره. با یه دکمه کسب و کار میای بیرون، میری توی کسب و کار دیگه، همه زحمتش هم پی دیگرانه، تو فقط رصد میکنی که این خوبه، خوب مونده نگهش میدارم، سهممو بیشتر میکنم، خوب بوده بد شده دیگه نیستم، بد بوده خوب شده، از این به بعد من هستم. همین. ولی زحمت میخواد. 1 سال بچه‌ها باید بدون و دویدن و موفق شدن. ما الان به جرئت بهت بگم که قریب به 2500-600 نفر متخصص تمام عیار پرورش دادیم. یعنی مطلبی نیستش که در خصوص شرکت داری و کسب و کار، هم از بورس و غیر بورس اینا ندونن. به معنای واقعی کلمه متخصص تمام عیار. و اینایی که به این مرحله رسیدن و ثروتمندن، هیچ کجا نه میان، نه آموزش میدن، نه تدریس میکنن، نه جای خودشون نشون میدن، نه چیزی، نه صحبت میکنن، نه حرفی، نه حدیثی. من میبینمشون که مثلا استخ میاد، طرف ثروتمند عالی یاد گرفته، صداش هم در نمیاره. بورس بازی اینه. اون اتمسفر اشتباه تو جامعه حاکمه، اونایی هم که میدونن راه روشش چیه جار نمیزنن، حرف هم نمیزنن. ما هم که داریم این کارو میکنیم عشق معلمیه و یعنی اصلا این کار منطق نداره، چون فرصت‌های سرمایه‌گذاری خودت برای خودت سخت میکنی.
من خودم تو مرحله اول آلومینا رو نتونستم بخرم چون توصیهش کردم، سهم خوش بود، نمیتونستیم معامله، کلا 250 میلیارد تومان معامله شد. من خودم نتونستم منتفع بشم، به بچه‌هام گفتم. خب کسی این علمو داشته باشه و حریص باشه بهش یاد نمیده دیگه. ما اینجا مسئولیتمون آموزشه. من معلمم، در مرحله دوم من سرمایه گذارم، پس معلمی برای من مهمترین کاره. پس ما یاد میگیریم که ولخرجی نکنیم، خیلی کارهای بهتر میتونیم بکنیم، به شرطی که عقلمون بکشه، دانشمون برسه، با سواد بشیم، بدانیم که نمیدانیم و تصمیم بگیریم که بدانیم که بدانیم و با زحمت بکشیم و نتیجهش خیلی لذت بخشه. اون لحظه ای که آدم استطاعت مالی داره، اون لحظه ای که آدم هر کاری دلش میخواد میتونه بکنه، برای هر کسی هر کاری دلت میخواد بکنی، هر کسی رو که دوست داری هر کمکی که دستت برمیاد انجام بدی، اون آزادی مالی که احساس میکنی، اون لحظه ای که به هیچ کسی وابسته نیستی، هیچ کسی رو نیاز نیست ببینی، هیچ کسی هم نیاز نیست تحمل بکنی، هیچ آدمی هم نیاز نیستش که باش لزوما در ارتباط باشی، خیلی حس خوبی داره. اصلا ببین به هیچ لباس و به هیچ متعلقات دنیوی نمیارزه این حس. اصلا اینقدر بزرگه که تو بخوای به خاطر اینا مثلا اینو خرجش کنی که آقا من مثلا برای ساعت رولکس و نمیدونم ماشین بنز و نمیدونم کاخ اصلا کاخ سفید و اینجور چیزا من هرس این مادیات رو هی بزنم، هی بهتر لباس لویی ویتون و نمیدونم چی به خاطر این چرت و پرتا، یه آزادی مالی که میتونستم داشته باشم تحت تاثیر قرار بدم. اصلا نمیارزن اینا که تو انتخاب بکنی اصلا با کی در ارتباط باشی. اصلا با هیچ کی نمیخوام در ارتباط باشم. خیلی حال میده دیگه. الان ببین ما جز معدود مجموعه های هستیم که واقعا با هیچ همکاری اقتصادی نکردیم، انگیزه نداریم اصلا. سر چی؟ سر مادیات. خب کارخونه سودشو میرزه دیگه، میخوام چی کار؟ 4 روز دیگه ببینم که ای بابا فلانی همکاری مثلا کردیم تو بعد نقره رفت نقره تقلبی انداخت به مردم، بیچاره شدیم. همکاری طلا کردیم، طلا مثلا رفت داستان برامون درست کرد. زمین همکاری که از زمینه براش سندش داستان پیش اومد. چه کاریه؟ با هیچ همکاری نمی‌کنیم. ما معلمیم. ببین تو که اینقدر آزاد باشی، اینقدر راحت باشی، اصلا برات مهم نباشه که با کی ارتباط داری با کی نداری، جلسه نمیذاری، این خیلی حس لذت بخش. تا اینکه من مجبور باشم بیام با بدبختی یه اعتبار درست کنم، بعد اعتبار رو برم خرجش بکنم، یه روابط کاری درست بکنم، بعد از اونجا ممر درآمد درست بکنم، بعد خودمو نگه دارم، بعد یه استرس بخوره یهو 40 تا نیرو رو تعدیل کنم. این چقدر بده. سر چی؟ سر مثلا اینکه حریص بودیم، اسیر چشم بودیم، متعلقات مادی و یه چیزی که تو ولخرجی میدونی یه جا من اذیت کرد چی بود؟ یه روز یهو دوزاریم افتاد که من اسیر آدمای باهوش شدم. آدمای باهوش میان چیزی که نیاز نداری رو نیازشو در تو ایجاد میکنن و به تو القا میکنن که تو نیازمندی و حتما باید اینو داشته باشی. من یهو دوزاریم افتاد که بابا من اسیر اینا شدم. اصلا من به این موبایل اپل نیاز نداشتم که. کی به ما گفت ما اپل بگیریم دستمون؟ اصلا من به این ماشین لوکس نیاز نداشتم بابا. این هر ماشین ما میگیریم ما 3 ماه بعد 4 ماه بعد 6 ماه بعد عادیه برامون. برای چی الان ما رفتیم این کارو کردیم؟ ما اصلا نیاز نداشتیم به این ساعت، به این گرونی. اصلا کی گفت این ساعت مثلا خوبه؟ گولمون زدن. یعنی عمرمون و جوونیمون و فکرمون و منابع مالیمون رو با بدبختی درآمد کسب کردیم. کار تخصصی درجه 1 انجام دادم توی برهه. 5 نفر تو ایران انجام نمیدادن. International Financial Reporting استاندارد، صورت‌های مالی مطابق استانداردهای بین‌المللی تهیه کردم. با این بدبختی اینو تهیه کردیم، رفتیم دادیم مثلا یه چیز لوکس خریدیم. اصلا چه دیوانه‌گری بود. یعنی تمام عمر و ساعت و جوونی و اینا رو گذاشتی برای به دست آوردن اون. پولا رو از این وسط حذف کن. یعنی تو به خاطر یه ساعت رولکس مثلا یه عمر تو باختی. آخه که چی بشه آخه؟ اصلا ارزش نداشت. کی گفت اصلا این ارزشمنده؟ بندازش دور بابا. برو باش کارخونه بخر، برو باش اصلا خودت طلا رو بخر، راحت‌تر هم بخری میفروشی راحت‌تر. ها ببین حالا بفهمون با طبقه لوکس بعد بری با اونی که واقعا متوجه میشه معامله کنی. میخوام متوجه نشه. راحت‌تر توی بازار بورس یه صندوق طلا می‌خری تموم شد رفت. نه کسی رو می‌بینی، نه مالیات داره، نه نگهداری داره، نه هیچ.
پس من یهو دوزاری افتاد که بابا ولخرجیه اسیر باهوشا شدم من و این گوی از اسارت خارج شدنه. واقعیت هم. پس تو باید بتونی قوانینی داشته باشی که خودت برای خودت تعریف کنی اصلا چی خوبه چی بده، چی قشنگه چی زشته، چی نیاز دارم چی نیاز ندارم. نه جامعه، نه دیگران، نه افراد معروف، نه افراد مشهور. افراد معروف و مشهور اعتبارشون رو میان خرج میکنن، میگه آقا مثلا این برند لباس عالیه. خب داره چیکارت میکنه؟ داره گولت میزنه. چرا داره گولت میزنه؟ داره اینجوری القا میکنه که تو به این لباس برسی اصلا خیلی عجیب غریب شدی، هیچی نشدی. اون داره خرج میکنه اعتبارشو سر این چیزا. چرا؟ چون نتونسته به استطاعت مالی برسه که بگه من تبلیغ هیچ کی و هیچ وسیله و هیچ چیزی ها نمیکنم، من فقط کار خیر میکنم. من میرم تو این خیریه، من میرم اینجا این کارو میکنم، مدرسه میسازم، این مؤسسه رو درست میکنم، آموزش رایگان میدم، فلان میکنم، من این کارا رو میکنم. اما میبینی عده کمی. چرا؟ چون 6 باز گرو 9 با اینکه درآمد زیاد بوده ولخرجی صورت گرفته، دارایی نداره براش کار بکنه، خودش هی باید کار بکنه. چرا؟ اسیر چیزایی شده که باهوشتر از خودش هی بهش تعریف کردن آقا این برای زندگی موفقیت لازم. شما برای اینکه نشون بدی آدم موفقیتی، ماشین باید این باشه، لباست باید این باشه، ساعت این باشه، عینک این باشه، فلان این باشه، فهمونه. کی این چرت و پرت تعریف کرده؟ یه مش آدم باهوش که چیکارت کنن؟ اسیر خودشون کنن. از این بند اسارت انسان باید بیاد بیرون. بعد حالا جالبه بهت بگم، وقتی یاد میگیری از این بندهای اسارت مادی خارج بشی، از بندهای اسارت معنوی هم میتونی خارج بشی. اون نفس اماره که نمیذاره تو به اون درجه از معنویت و خودشناسی و خودشناسی بسی، بعد دیگه اونجا هم قطع کردن اون راحت تره. اون برخوردی که تو میتونی با اون چیزی که توی دلت هستش که یه کاری هستش که دوست داری ولی مطابق معیارهای اخلاقی نیست، وقتی تو مسائل مادی تونستی خودتو کنترل کنی، تو مسائل معنوی هم میتونی خودتو کنترل کنی. در چه ناخودآگاه میافتی تو مسیر درست انسانیت و زندگی درست. اینش خیلی ارزشمنده. وگرنه اون که حالا رولکس داشته باشی و نداشته باشی، نه به کسی ارزش میده، نه به کسی اعتبار میده، نه برای کسی آقا میکنه، نه کسی رو بی آقا میکنه. ولی این که تو بتونی ببری و بتونی تهیه کنی و تهیه نکنی، این به جاش بری یه کاری بکنی برای یه انسان دیگه، یه انسان دیگر خوشحال کنی. بگی خدا به من این لطف داشت، این محبت رو داشت، این توانایی رو داد، این استعداد، این زارای در اختیار من گذاشت، من اینو خرج هم نوعم کردم، خرج مخلوق خود خدا کردم. این چقدر نزد پروردگار عزیزی، چقدر قشنگه، چقدر لذت بخشه. خیلی عالی. من خسته شدم، تو چی؟ دستتون درد نکنه. قربونت برم. از تو فکر کنم همه سوالایی که ذهنم نبودم پاسخ دادم. ویدیوهای بعدیش هم پاسخ دادم. انشالله همیشه خوشحال باشید، خوشنود باشید، هدف ارزشمند و والا با ارزش داشته باشید. برای اون هدف ارزشمند و والا با ارزشتون بجنگید و ولخرجی و خرج بیخود سر چیزهای بی ارزش که به ظاهر لذت آنی داره نکنید. برای چیز با ارزش بجنگید. خوشنود و خوشحال باشید. دغدغه‌های مالیتون رو کامنت بفرمایید، تک تکش رو میخونیم و بهشون میپردازیم. عزیزمید.